همه طلاها رو پوشیدی و راحت داری تو خونه میگردی؟ میخواستم به مامان نشون بدم. به مامانت نشون میدادی؟ یا جلوی هر غریبه‌ای میخواستی خودتو جلوه بدی؟ با تو هم پسر، تو چرا اینجا وایسادی؟ برو پیش آقای اقبال. باشه، دارم میرم. تو اصلا حیا و خجالت سرت نمیشه؟ جلوی خدمتکار خونه اینجوری ظاهر میشی؟ توبه، همون مادر و همین دختر. عمه لطفا این حرفو دیگه نگید. پس دیگه از تو بپرسم و حرف بزنم؟ نفیسه؟ نفیسه؟ بله آبجی. گفته بودم ببرش یه جای امن بذار، اینطوری جای امن گذاشتنه؟ بچه است، اشتباه کرده. واسه اشتباهات مامانشم ما خیلی تاوان پس دادیم. حواست بهش باشه، از جلوی چشت دور نشه. چشم.